انگیزه من در پرداختن به مسائل حقوق بشر بیش از اینکه سیاسی باشه اخلاقیه. یعنی در واقع به نظر من میاد که اخلاق اقتضا میکنه، ایجاب میکنه که ما به مسئله حقوق بشر توجه بکنیم. حقوق بشر به معنای خیلی سادهش مجموعه حقوقی است که نیازهای اساسی و پایه انسانها رو که برای یک زندگی در واقع اقناع اونها، برآمدن اونها برای یک زندگی انسانی کرامتمند کفایت میکنه، ضروری است رو تأمین میکنه. به این معنا حقوق بشر، رعایت حقوق بشر شرط حد اقلی برای یک زندگی اخلاقی کرامتمند انسانی به شمار میره، مایه شکوفایی زندگی و شخصیت انسان میشه. بنابراین توجه من به مسئله حقوق بشر تابع علاقه و توجهی است که من به زندگی، یعنی به مسئله اخلاق دارم و معتقدم که به هر حال کسانی که دغدغه‌های امور معنوی دارند این حداقل‌های اخلاقی رو حتما باید در زندگی شخصی و اجتماعی خودشون رعایت بکنن. بنابراین به نظرم میاد که انسانی هم که دغدغه‌های معنوی هم داره لاجرم باید مسئله حقوق بشر رو که از مصادیق آشکار شفقت بر خلق است در زندگی خودش و فعالیت‌های اجتماعیش جدی تلقی بکنه. حالا به نظرم میاد که یکی از مهمترین عواملی که در واقع عمل اجتماعی رو مثمر ثمر میکنه اینه که این عمل آگاهانه باشه. یعنی عمل اجتماعی حتما باید یه بعد معرفتی فرهیخته پرداخته داشته باشه. فرد باید ذهنن روشن باشه که چه میکنه و برای چه این کار رو میکنه. و نکته دومم این است که در فعالیت‌های اجتماعی تأثیر کلام تا حد زیادی منوط به شخصیت فرد کنشگر است. یعنی شما در کار علمی آکادمیک اصلا مهم نیست که شما در قالب موارد اهمیت نداره که شما چه جور آدمی هستید. شما یک استاد فیزیکی سر کلاس میرید دانش فیزیکتون رو درس میدید و میرید تمام میشه. اما یک کنشگر اجتماعی شخصیتش پشتوانه عملشه، سند مقبولیت ادعاهاش به شمار میره. بنابراین علاوه بر این که باید به دانش کافی درباره اون چه که انجام میده آراسته باشه، در این حال باید خودش پیش و بیش از دیگران به آرمانهایی که مبلغش هست پابند باشه و در عمل و در زندگی خودش نمونهی و عرض کنم که مثالی از آرمانهایی که تبلیغ میکنه رو متجسد کرده باشه. حالا من به نظرم میاد که مهمترین کاری که من به عنوان یه معلم ازم برمیاد این استش که میزان آگاهی ها رو به تناسب اون چی که میآموزم و بلد میشم بالا ببرم. یعنی دانشی رو که میآموزم و برای جامعه خودم سودمند میدانم سعی کنم که با بیان روشن، مستدل و منصفانه به نسل‌های بعدی خودم منتقل کنم. بنابراین به عنوان یه معلم به نظرم میاد که مهمترین وظیفه‌ای که از عهده من برمیاد این است که به قدر مقدور خودم روشنگری کنم. حالا ببینید، من به نظرم میاد که در فضای سیاسی فرهنگی که ما پرورده شدیم خوشبین بودن، امیدوار بودن کار خیلی دشواریه. شما باید برای امید دلیل بیابید، وگرنه جریان امور شما رو در سرخوردگی و یأس در واقع مغرور خواهد کرد. و متاسفانه به نظرم میاد که شما وقتی که به سرنوشت بزرگان ما در فرهنگ نگاه کنید، به هر حال یا در حمام‌های فین رگشون زده شد یا در غم غربت در دیار غریب به گور سپرده شدند. اینا البته چیزای امیدبخشی برای نسل جوان نیست که وقت خودشون، انرژی و توان خودشون رو صرف رشد و شکوفایی فرهنگی خود و جامعهشون بکنند. بنابراین این فضا شاید از جهاتی نامساعد باشه، ولی از جهات دیگری هم من به نظرم میاد که فضای جامعه ما، من امیدوار به آیندهش هستم. به این معنا که علارغم تمام فشارهایی که در فضای فکری فرهنگی ما به وجود آمده، گشایش‌هایی هم به وجود آمده که بی سابقه بوده است. شما ببینید در هیچ وقتی در تاریخ فرهنگی ما آمار سواد اینقدر بالا نبوده، سطح مشارکت زنان ما در زندگی علمی و اجتماعی این حد بالا نبوده، در هیچ وقتی دوره‌ای در جامعه ما سطح آگاهی عمومی به واسطه ارتباط مستقیم یا غیر مستقیم با جهان خارج در این حد نبوده است. به هر حال گسترش تکنولوژی‌های ارتباطی درهای ذهنی جامعه ما خصوصا جوانان رو به جهان خارج گشوده است. و
بنابراین گرچه ممکن است که فضاهای رسمی اندکی تیره و سنگین به نظر بیاد، ولی به نظرم میاد که حیات در متن جامعه جریان دارد و شکوفه هایی که از ریشه ها برمیخیزد، جوانه هایی که از ریشه ها برمیخیزد، به نظرم به طور قطع و مسلم آینده جامعه ما رو مطرا و امیدبخش میکنه. حالا من به نظرم میاد که ما البته قاعدتا مخاطبین اصلیمون اقشار طبقات متوسط و فرهیخته جامعه، دانشگاهی ها، دانشجوها، هنرمندان و عرض کنم که کارمندان، کسانی که جزو طبقه متوسط جامعه هستند، مخاطبین اصلی کلام و گفتمان روشن فکرند. اما به نظرم میاد که کسانی که در حوزه اندیشه کار میکنند باید هم جنبه ها ملاحظات علمی فنی مربوط به رشته تخصصی خودشون رو منظور نظر داشته باشن، یعنی در بیان آرا، نظریات و تئوریاشون در واقع وفادار به قرائن، ملتزم به عرض کنم که دلیل و برهان باشن. اما در این حال نباید فراموش بکنم که فرهنگ وقتی که حول مسائل واقعی شکل میپذیرد شکوفا میشود و دامن گستر میشود. بنابراین یک کسی که اهل فکر است باید همیشه با جامعه خودش در داد و ستد باشه، هم ایده ها و مسائلش رو از جامعه بپذیره و هم ایده های خودش رو برای حل و فهم مسائل جامعه عرضه بکنه. لازمه این مسئله این است که فرد این توانایی زبانی و فکری رو داشته باشه که با سطوح مختلف مخاطبین خودش ارتباط برقرار بکنه. یعنی شما در دانشگاه با دانشجوتون در یه شکل و سبک و سیاق ارتباط برقرار میکنید، اما باید این توانایی رو داشته باشه که در خیابان هم در با مخاطب عامتری هم که طرف خطاب میشید بتوانید پاری از این فرهنگ و دانش رو بگسترانید و در رأس مخروط منحصر و متمرکز نمانید و ارتباط خودتون رو با قاعده مخروط از دست ندید. ببینید دو تا بحثه. ما در این حال که یه امکانات محدودیتای داریم و یه امکاناتی داریم، هم محدودیتای خودمون رو باید بشناسیم و هم امکانات تازه رو باید کشف کنیم. به نظرم میاد که از مهمترین امکاناتی که امروز برای ما به وجود آمده و امر آموزش و تعلیم و تربیت رو از یه مسئله بومی لوکال تبدیل به مسئله جهانی گلوبال کرده، این گسترش امکانات ارتباطی هست که میتوانیم برای امر تعلیم و تربیت به استخدام بگیریم. بنابراین این امکاناتی که از طریق اینترنت و ارتباطات اینچنینی به وجود آمده است، امر تعلیم و تربیت رو دیگه منحصر به یه شهر و روستا و کشور خاص نمی کند. شما از این سوی دنیا می توانید با اون سر دنیا ارتباطات علمی فرهنگی برقرار کنید. خب این امکان باید کشف بشه، استحصال بشه، مورد استفاده قرار بگیره. اما از طرف دیگه نباید از محدودیت های این امکانات هم غافل شد. برای مثال من همچنان معتقدم که ارتباطات مستقیم چهره به چهره، نفس به نفس میان افراد همچنان مهم است. اینی که افراد همدیگر رو ببینن، با هم صرف شامی بکنن، با هم کوهی برن و در این ارتباط انسانی مستمر مستقیم با هم داد و ستد معنا و ایده بکنن به همون اندازه مهم است. بنابراین البته در شرایطی که چاره دیگری نباشه ما حتما باید و قطعا باید در از امکانات تکنولوژیک تازه‌ای که برای ارتباطات فراهم شده استفاده کنیم، اما در این حال نباید شیوه های مطلوب پسندیده پیشین رو که عمدتا مبتنی بر ارتباطات سینه به سینه، نفس به نفس بوده، از دست بگذاریم. حضور انسانی خاصیتی دارد که در ارتباطات غیر مستقیم از دست می رود. من واقعا اندیشناک اینم که بچه ها امروز در یه اتاق نشستن از طریق تکس با هم کامیونیکیت ارتباط برقرار می کنن. ما باید یاد بگیریم یا زن و شوهر کنار هم نشستن هر کدومشون یه لپتاپ رو زانو گرفتند و مشغول کار خودشونه. ما دوباره باید این فضاهای عاطفی رو که در فاصله میان دو انسان شکل می گیرد باید کشفش بکنیم، نباید از دستش بدیم، باید تربیتش بکنیم. در این حال که نباید به تعصب کور نسبت به امکانات فزاینده و شگفت‌انگیز تکنولوژی برای ارتباطات و البته امر تعلیم و تربیت
به تعصب کور نسبت به این مسائل هم به انجام بدیم.